خب نیویورک دیگه تموم شد. من اومدم ایالت آریزونا، شهر چندلر اگه اشتباه نکنم درست گفته باشم. سلام، حال شما؟ بچه‌ها خودتون آماده کنید، میخوایم بریم ایالت آریزونا رو شخ بزنیم و بهترین و بی‌نظیرترین مکان‌های توریستی و گردشگری و طبیعیشو با هم دیگه نگاه کنیم. اینم ماره که سوسیس شده. ندیدم نشنیدم. بچه‌ها بعد از 5 ساعت و نیم من رسیدم فرودگاه فینیکس ایالت آریزونا. از همین الان خیلی اینجا گرمه. من نمیدونم بعضی‌ها چجوری با لباس آستین بلند اینجا هستن، ولی انقدر گرمه که باورتون نمیشه. وای وای که بعدا می‌خوام بریم تو صحراها بگردیم. خدا بخیر کنه. خب نیویورک دیگه تموم شد. من اومدم ایالت آریزونا، شهر چندلر اگه اشتباه نکنم درست گفته باشم. گرمه خیلی گرمه اینجا. وارد فرودگاه شدم گرماشو حس کردم. باشه بابا رفتیم. الان اینجا چند درجه است؟ 28 درجه است. ولی این سری تنها نیستم، مهمان سری دوستا هستم که با هم دیگه میخوام بریم بهترین جاهای این ایالت رو کلا بگردیم. بریم ببینیم که چه اتفاقایی میفته. لیتس گو. همونجوری که گفتم تنها نیستم این سری با ندا. سلام، حال شما؟ احوال شما. و سلام و یاشار عزیز. چند جا امروز می‌بینیم؟ حدوداً 3-4 جا توی برنامه‌مون هست. با من همراه باشید. آریزونا کلاً میدونی که گمبلینگ ممنوعه. گمبلینگ یعنی چی؟ کاسینو. قمار. آره قمار. ولی مثلا اینجا که ببینی سرخپوستای توی آمریکا هیچ کدوم از قانونا رو انجام نمیدن. الان اینجا یه کازینوه. هر جا که کازینو میبینی توی آریزونا اینا زمینای سرخپوستا هستن که نه تکس میدن، هر کاری دلشون خواست میکنن. دولت باشگاهی نداره. نه. بهش میگن reparations دیگه. این هر وقت اومدن آمریکا لندشون رو گرفتن. آره. خیلی کارهای بد کردن باهاشون. حالا یعنی دارن لطف میکنن. یعنی حالا یه چیز کاسینو ولی واقعیتش باید خیلی بیشتر بگیرن. الان یه لحظه هم یه سوالی تو ذهنم اومد. شما که امریکا زندگی میکنی چرا ماشین آلمانی گرفتی؟ دوست دارم دیگه، علاقه شخصیه. آقا یه نکته، فکر کنی اتوبان به این بزرگی الان 3 لاینه دیگه، بعد وقتا 4 لاینه، 105 تا فقط میشه رفت. این خیلی بده به نظر من. ماشین فکر کن داری بهترین ماشینا اینجا هستش الان، ولی فقط 105 تا بری. آخه حیف نیستش؟ تو این زمینه حداقل آلمان 3-0 میزنه امریکا رو. آقا ما اومدیم پمپ بنزین. یه چیز جالب اینجا پیدا کردیم، حالت اسنک، خیلی بالا. گوشت بیفه. تو آلمان هم هست یه مدلش گوشت خوکاک، اون مدلش رو ندیدم که. گوشت بیف خوشمزه است. نه تو آمریکا بیف جرکی بهش میگن. تو خورشید یا هر جا خشکش میکنن برای سنک میشه، برای رود تریپ. آره دیگه. خیلی کاوبویه خیلی. به نظرت کدومشو بگیریم؟ این هالوپینوشه؟ این از طرف برند، این همه این برنده رو میگیرن معمولا، ولی مدل مختلف هم هست. این تریاکی شیرین تره. تریاکی سس. آره میدونم. هلو خشکه. آره ادویه‌اش ولی خیلی نه مثلا اسنک میخورن دیگه. اسنک‌های مکزیکی خیلی همش اسپایسیه. آره دیگه با جنوب امریکا اسپایسی اصلا بچه‌ها فقط اسپایسی بلدن. اینا چیه؟ اینا رو بیاد واسه. واینه چقدر مزه است. شرابا رو خوشگل درست کردن. آره اینجوری دیده بودم.
اینا خوراک اینه که مثلا تو ایران میرن چه استخر اینا یواشکی اینجوری میبرن، ولی اینو تا ندیده بودم. خیلی بامزه است. روسری هم دارن. آقا نه به حجاب اجباری. جوراب آریزونا. جوراب آریزونا. راست میگی، کلا کاکتوسه. آب نبات تنده. اینم تنده. کلا این قسمت چیزین دیگه. اینا بیشتر مکزیکیه. این گوشاش هم باحاله. نیا کنید چقدر بلنده. یه چیز که اکسکلوسیو به آمریکا هست، فلیور رنچ. یعنی چی؟ رنچ یه کاندیمنت هست، یعنی کچاپ هست. یعنی یه مزه است. یه فلیوره. یه سسه ولی پودرش مثلا میزنن روی چیزای مختلف. اسمش رنچه. من تا نشیده بودم. بعد امتحان کنم تا بفهمم دیگه. بچه من خیلی ریزی کردم، ولی الان چیزی که فکر رسی یه ویدیو بعد بیام درست کنم و کلا حرف بزنم در مورد این محصولاتی که فقط تو امریکا بیشتر می‌بینیم، همه رو بخرم بریزم رو میز در مورد صحبت کنیم. فکر کنم این کارو بکنم به زودی. اگه دوستان تو کامنت ها بنویسید واسه. بچه‌ها من ماشین رویامو پیدا کردم. همیشه هامر دوست داشتم. الان دوباره دیدمش، خیلی باحاله. بعد این تر آتیشی که زده، نگاه کنین. به شلوارایی که من سته. یعنی چی؟ یعنی که کائنات داره میگه بیا منو بگیر. فکر کنم یه اجارهش بکن. اگه بشه اجاره کرد واسه یکی از ولاگا استفاده میکنم توی شهری شد حتما، ولی واقعا یه روزی هم میخرمش. چرا که نه. بچه نکته که من اینجا متوجه شدم، ماشین آریزونا کلا جلوش پلاک نداره. نگاه کنید ماشینا واسه آریزونا هیچ کدوم پلاک ندارن جلوشون، فقط عقب داره. و اینکه دیزاینای عقبشون هم خیلی خوشگله. پلاکای عقبشون رو میگم حالا یه جام کسی اگه مشکلی نداشت از پلاکش میگیرم. یه لحظه ببینید که ترش خیلی خاص و باحاله و خیلی بامزه است. بذاریم این کامera رو میتونم بگیرم. مثلا میخواد حرکت کنه. واو عجب ماشینیه. اصلا بی ام وی که مال سوار شدی نیا کن جلو نداره پلاکا معمولا اینجوریه که پشتاشون همه تر چیز داره، کاکتوس و کوه و اینا داره. میبینید؟ بریم ادامه سفر. Jesse was born on a winter's night in the middle of a storm. The road was blocked, so Jesse was born in this zone. همینجا خاکاش شروع شد دیگه، سرخ شد دیگه. وسط داستان اومدیم رسما. اگه این کامینه بره میشه جلومونه رخ کارا گرفته. این واسه کانادا میتونی اینو به جاش نگاه کنی. بالاخره رفت شرط کم خیش. حالا میتونی جلومون نگاه کنی. We didn't have much, but in a way, you know we had it all. بچه‌ها می‌بینی رنگا رو؟ تو واقعیتش خیلی خوش رنگ‌ترم هست حتی نسبت به ویدیویی که دارم میگیرم. دارم نگاه میکنم همزمان خیلی جذابه. خب این پرندمون رو بالاخره یه پروازی بدیم دیگه. اینجا حیفه تا اینجا آوردیم. نیویورک که نمیشد واقعا، تو شهر بود و دیگه آدم واسه شروع و این حرفا. اینجا طبیعت دیگه. بریم این کوه خوشی داشته باشیم. Let's go. Lonely time, lonely places have seen my teardrops fall. کلا این مناطق هر جا که میری تابلو زده و در مورد حیوانایی که اطرافم هستن، موجودات و اینا کلا توضیح داده. اینجا ظاهرا عقابم زیاده دیگه. من شانس آوردم درونی که هوایی کردم زیاد نبود. انقدرم درون من سواری که برداره خودش. When you were my lonely dream come true. یه چیزی هم که هستش اینجا، همه خیلی فکر میکنن که فقط تگزاسه که کاکتوس داره و این داستانا. نگو اصل داستان اینجاست. نه آره دقیقاً. تگزاس که میری اینقدر سرسبز هست که اصلا باورت نمیشه. اکثر فیلم‌های وسترن و این چیزام که میبینین توی بیابونای اینجا یا نوادا یا همون نیو مکزیکو درست میشه. هیچ کدومش مال تگزاس نیست. آقا یه همسفر پیدا کردیم. سوسکه یا نه بالاخره؟ خوشگله. بلک برو خدافظی کن. ای آقا آفرین. انقدر آفتاب اینجا زیاده و شدیده دیگه، بعد محافظت کردم پوست. آقا ماشین یعنی چیه؟ این ماشین فسقل کوچولو رو ما میگیریم تو شهر اروپا. حالا خود تو الان اینو مثلا فکر کن بگیری تو آلمان، تو مثلا دوسلدورف، این جای پارک که اصلا پیدا نمی‌کنی، مگر اینکه یه هاوسی داشته باشی تو خونه خودت میتونی پارک کنی، ولی بیرون بیچاره‌ای. پارکینگ هم تو نمیتونی پارک کنی. پارکینگی مستقف هستش جا نمیشه واقعا. اینو ببین واسه یه ویدیو.
بچه آریزونا علاوه بر این طبیعت قشنگ که خیلی خاص هست و رنگش و اینا، یه چیزی که داره که همه میان اینجا، یکی از محدود نقاط کره زمینه که یک انرژی خاصی از زمینش ساطع میشه. چند تا منبع مختلف داره که این چپالی که اینجا میبینید یکی از اون مراکز انرژی هست که هر کدوم از این مرکزهای انرژی برای یه چیز هست. مثلا اینو مخصوص خانم‌ها که مثلا ممکنه مشکل هورمونی اینا داشته باشن میان اینجا، این یه جورایی انرژی بهشون میده، خوب میشن. یه جای دیگه هست مخصوص آقایون هست. سوالی که پیش میاد یعنی چی مثلا خانم مثلا آقایون اینجا برن مشکلشون حل نمیشه؟ نه نمیدونم، من خودم اینا رو مثلا خوندم یا از کسی، دقیقاً خودم هیچ چیز اکسپریانسی نداشتم، ولی کل وقتی وارد منطقه سدونا میشی آدما سه دسته هستن به خاطر این انرژی که داره. بعضیا هستن که اصلا هیچی حس نمیکنن اصلا. این معنیش به اینه که انرژی که توی بدنشون دارن با انرژی اینجا یکیه، نمیخوره بهش. آره مثل من فکر کنم هنوز انرژیشو نگرفتم. خب بعضی هستن سردرد خیلی شدید میگیرن، اینا انرژی خیلی زیاده براشون، به خاطر همین باید آب زیادی بخورن، نفس عمیق بکشن که یواش یواش بدنشون لول بشه باهاش. یه دونه از این ورتکس ها، اینا بهشون میگن ورتکس دیگه، یه دونه از این ورتکس ها هست که اگر که تراما داشتی تو زندگیت، یعنی یک حادثه تلخی برات تو زندگیت روی داده که این باعث شده که زندگیت سخت بشه، نتونی از ذهنت بیرون ببریش، افکت کنه لایف استایل تو، اونو میتونی بیای اینجا. البته اونو باید پول بدی، یه نفر هست که یه کارای انجام میده. اون قسمت زمانی که بادرت میکنه رو کامل از ذهنت پاک میکنه. من خودم اکسپریانسشو نداشتم، چیزایی هست که خوندم یا کسای دیگه گفتن. این ساختمونه است که گفتی؟ آره این ساختمونه همون چپل هست، محل عبادت هست، میان میتونی هایک کنی بری اونجا شمع روشن کنی. که توی ویدیوها خیلی سوال میکنن که چرا تو مجرد هستی، میگم شاید یه نفر بختتو بسته، بیا برو اونجا یه شمع روشن کن، شاید یه فرجی بشه. ولی خوبه شایش پیدا میکنه. نه خوبه بذار همینجوری خوب میره جلو دیگه، بی درد سر. چه کاریه؟ چیزی که خوب داره کار میکنه چرا بعد انگولکش کنی؟ دقیقاً. قسمت مردونش کجاست ما بریم؟ باید سرچ کنم ببینم دقیقاً کدوم ورتکس هست که مال آقایون هست. میتونیم سرچ کنیم بریم اونجا هم بریم. مرسی. خیلی. Cause I've loved you for a lifetime. داستان اینه که داشتیم صحبت میکردیم که اینجا شما نگاه کنید همینا رو ما تو ایران خودمون هم داریم دیگه، توی سمت سیستان بلوچستان اگه اشتباه نکنم، و چقدر هم قشنگه. حیف اصلا هیچ کی ازش خبر نداره. یعنی شاید خیلی از شما که ویدیو رو نگاه میکنید اصلا نمیدونی همچین چیزی، ولی واقعا انقدر کوههای قشنگی داره که دم آب هستش و با اون خاک سرخش که هیچ کی خبر نداره، واسه اینکه اصلا تروریست‌ها خبر نمیدن. در صورتی که اگه اون توریستیش راه میافتاد، جز یکی از ثروتمندترین آدمای اون ناحیه حداقل واسه خودشون بودن. حیف. خب یه اطلاع در مورد خاک‌های سرخ بگیریم ببینیم چی هستن، چرا اینجا اینجوریه. ببین این شهر سدونا کلن کسی که کشفش کرده یه زن و شوهر بودن. بعد اینا گله داشتن، گله ها رو می آوردن برای چرا. بعد اونا اینجا رو اکسیدنتلی کشفش میکنن. بعد وقتی که میرن که به ثبت برسوننش، طرفش میگه که خب این شما کشفش کردی، اسمش هم خودت میتونی بذاری. بعد میگن اسمش چی بذاری؟ اسم خانم این سدونا بوده، اسم خانم آقاه. بخاطر همین اسم این شهر رو میذارن سدونا. چه زنجلیلی بوده اسم زنشو گذاشته. آره. یه چیز دیگه که هست، مثلا اگر که شیمی بدونی، چون اینا خاک قرمزه، یه جوری فکر میکنی که اوکی این کاپر دیگه، مس هست. ولی مس نیست. هزاران سال قبل تمام این کوههایی که میبینین، حتی گرند کانیون، همه اینا زیر آب بوده. واو. بعد یکی از املاحی که توی خاک این کوه ها هست آهن هست که به مرور زمان با اکسیژن آب تشکیل به زنگ آهن رو داده. راست به خاطر همین اینایی که میبینی در واقع زنگ آهن هست که این رنگی هست، مس نیست. چقدر جالب. اطلاعات مرسی از شما خانم دکتر.
در مورد پلاک گفتم منظورم این بود. حالا این دور و برش هم نکنی نقلوات زده، ولی می‌بینی کاکتوس داره، درخت داره، غروب خورشید، خیلی بامزه است. بعد واسه هر ایالتی فرق میکنه. اینو من خودم نمیدونستم، خیلی باحال. مثلا اینجا این واسه میشیگانه. بیف ساختمونا و اینورم جنگل، درخت بلوطه. اینم کناریشه، از کلرادو اومده. این اونجا کوهستانی، خیلی کوه زیاده. این یکی هم از واشنگتنه، ولی فقط یه کوه داره دیگه، خیلی ساده تره به نظرم. اینم کالیفرنیاست، خیلی ساده است، هیچی نداره. چرا بچه کالیفرنیا بگن چرا ایده ای نداره، یک گرافیکی چیزی. اینم کلرادو ولی قرمزه، شما فرقش چرا این قرمز اون نیست. اینم فلوریداست، پرتقال داره. چه باحال. چرا پرتقال داره؟ پرتقال از فلوریدا میاد. این یکی من تلفظش واسم سخته. چی بود؟ ساوت داکوتا. اینم یوتاه، چون که سنگای قرمز داره. اینم اوهایو ولی پلاک موقته بچه‌ها. این کرووت هم نگاه کن، پلاکش کلا فرق کنه. اسمی که اسم خوش گوشه، ولی خب چون واسه نیو مکزیکو هستش نکن فلفل گذاشته اینجا. و اینم یوتا، ایالت مینیسوتا. دریاچه داره، 10,000 تا لیک، یعنی دریاچه داره. بعد نوشته مثلا خیلی میخواد تاکید کنن 100%. این چیه؟ ایلینوی. تا نشدم اسم ایلینویو. لند اف لینکن. ابراهام لینکن اینجا به دنیا. زادگاه لینکن، واسه همینم اینجا گوشه. شما میگی لینکن، ما میگیم لینکن. دیگه همه رو دیدیم دیگه، تور آمریکا گردی. اگه بیشتر بود دیگه نشون میدیم. یه نفر تو استوریا نوشته بود که چرا اومدی آریزونا، اصلا به درد نمیخوره. ولی به قول ندا اگه واقعا بده، چرا این همه از ایالت مختلف اومدن اینجا ببینن اینجا رو. ولی واقعا جای قشنگی، آدم روحش تازه میشه، مخصوصا واسه اولین بار وقتی اینجا رو میبینی خیلی حال میکنی. یعنی من هر چقدر نگاه میکنم سیر نمیشم. اینش خیلی خوبه. اینجایی که اومدیم مرکز خریده که بازم نگاه میکنی سنگاشو همون حالت سرخ درست کردن که نماد همین اطراف هستش و کلی فروشگاه و رستوران باحال. خود منم اینجا میشه پیدا کرد. امریکن واقعی هم اینجا هستش دیگه، سرخپوستا. این از امریکا واسه اینا بوده، بنده خدا چنگشون در آورد. این دیزاین های اسکلتونا از سال 1630 اینا رو میدادن به خداشون که یه نوع هدیه به خداشون هست. بیشتر ازتک و ماین مکزیکایی هست. این مکزیکی اصلی اینا رو هدیه میدادن به خداشون. آره. چه هدیه ترسناکی میدادن؟ یا این هدیه بدی؟ روشن که میشه. چه قشنگ. خیلی باحاله. اوه این چقدر خوبه. ببین به من باشه میخوام همه اینا رو بخرم، ولی کجا بذارم اینا رو؟ خب بالاخره ما نشستیم رستوران واسه غذا خوردن. این چیزی که واسم جالب بود اینجا وقتی شما تو آریزونا فکر می‌کنم کلا اینجوریه که تو رستوران میشینم اول واسه آب میاره، آب خنک، چون اینجا انقدر گرمه. مثلا این آریزونا تو اروپا آب کاربونیتد بیشتر، گازدار دوست دارن. دیفالتشون اونه تو اروپا. ولی ما آب معمولیمون بدون گازه. کار خوبی می‌کنیم، ما هم استیل می‌خوریم. خیلی از آمریکایی‌ها میرن اروپا، خیلی عجیبه براشون. هر وقت میگی آب بیار، آب گازدار میاره. نه آب آره. باید بهشون بگی. ولی ما ایرانی‌ها هم آب معمولی می‌خوریم. ما اومدیم رستوران کابویی. اینجا همه چی به سبک کابویی درست می‌کنن. اینا کاکتوس فرایز، یعنی سرخ شده کاکتوسی، کاکتوس نشان. یه چیز خیلی جالبی که واسه اولین بار دارم امتحان می‌کنم، اینم ماره که سوسیس شده. مار زنگی بوده، سوسیسش کردم بنده خدا رو. سوسیسه. اینم گوشت بایسنه. حالا بایسن اگه میگین چیه؟ اینه گاو وحشی، نمیدونم خلاصه بافالو بایسن. این بوفالوی آمریکاییه، این گوشتشه بنده خدا. خب بریم گوشت مار رو امتحان کنیم. اول سسشو میذارم. مار زنگی. این کاکتوسه. حیات تو گلون فکر راضی نبود. بذارم ترشه نه؟ کاکتوسه دیگه. یه ذره این بوفالوه. بوفالو که نیم. خیلی سفته.
این فقط استارتره. به نظر من واسه استارتر خیلی زیاد. الان پشیمون شدم چرا غذا سفارش دادم. من با همین سیر میشم. با اینجوری سیر میشی. آقا واسه ما چی آورد؟ چه ریبی آورد؟ مثلا استایلش آمریکانه واقعا. بزرگه. این چیه؟ بهش میگن چیلی. سوپ. لوبیا گرم خودمونه ولی گوشت و اینا چیز. لوبیا گرمه؟ لوبیا گرمه. نوش جان. بچه سگه پشت سر من نگاه کنی. یواشکی داره سوسکی انقدر صاحبشو نگاه میکنه که غذا بگیره. عاشق من نیست که نگاه میکنه، غذا میخواد. نمیتونه، اجازه ندارم به غذا بدم که. بچه اینا خونه‌ای هستش که شما میتونید اینجا اجاره کنی. اگه خانوادگی یا اینکه گروهی بیاین خیلی خوش میگذره اینجا 100%. دیگه قیمتش هم خیلی. اوی کلام برد. مرسی. میگن کلاتو به صفر باد نبره همینا. داشتم میگفتم آره خیلی خوشگله، فنگا قیمتش خیلی گرونه. ما فقط دور میریم نگاهشو میکنیم. صدای آب الان داره میاد. رودخونه. چه خنک هست. آره خنک شد. من یاد کوچه باغای دماوند میندازه اینجا. آره ما اونجا عمومینا توی مرا نمیدونم میشناسی که از دهکده های نزدیک دماوند هست. اونجا تابستونا بچه که بودیم همیشه میرفتیم اونجا. تمام باغا به همراه داشت و تمام مال فامیل بود. من خودم با بزرگم اینا چیز داشتن دیگه، باغ داشتن اونجا. با خیلی خوب رسیدیم. صندلی رو واسه ما گذاشتن. به سری رودخونه رو داریم. اینجا الان خیلی‌ها میگن که چی میخواد؟ یه قیلون میخواد. لحظه گذاشتن پا داخل آب. آخش. نه اینقدر هم سرد نیست دیگه واقعا. سرماییه. واقعا اینقدر سرد نیست خدایی. ساعت الان 4:20 است. ما 10 ساعت و نیم با ایران الان فاصله داریم از اینجا. یعنی اینکه من تا حالا توی هیچ کشوری نبودم که بخوام از شهری برم شهر دیگه یا ایالتی برم ایالت دیگه ساعتش عوض بشه. تو همین امریکا نیویورک که بودم اومدم اینجا 3 ساعت فرق داره. 3 ساعت دوباره فرق کرد زمانش. خیلی جالبه. یعنی الان تو ایران تقریبا ساعت چنده؟ 12 ساعت 4 صبح، یک نصف شب ایناست. ما یه شکلاتی گرفتیم. آمریکایی هستش فاجه، درسته؟ آره فاج با شکلات فرق داره ولی ما واقعا نمیدونیم فرقش چیه و از مزهش. اما مزهش میگه شکلاتش فرقش نمیدونی. خب شما چرا نمیدونی خانم؟ نه والا در این مورد هیچ اطلاعی ندارم. نمیدونم. ما همینجوری گرفتیم دیگه. یکی توش بادوم داره، اون یکی توش چیز سنگی بود. این پینا باتره. بذار من الان فرقش واسه اولین بار بخورم شاید متوجه بشم. صدا میشنوی؟ ببین شکلات خشکه یه ذره. من مطمئنم تو هر چیزی که صحبت میکنم یه سری واقعا هستن که اطلاعات بهتری دارن. تو هم فکر می‌کنم نرم‌تر از شکلاته. نرم‌تر از شکلاته؟ خشکه، یه خشکی ریزی داره توش. ولی خوشمزه است در کل دیگه. فقط تو امریکا پیدا میشه. من نشیدم تا حالا. شاید هم هست من دقت نکردم. به اومد دسر بعد غذا. ولی شیرینش هم زیاده. اینجا الان چای می‌خواستیم. آره. دیگه این خونه رو در بزنیم چای بدم بهمون. خلاصه اینکه جاتون خالی. دماوند امریکا هستیم. امسال برف و بارون خیلی داشتیم. بعد انقدر سدا پر شده بود که مجبور میشن اینا رو باز کنن که یه مقدار از آبا بره داخل این کریک هایی که داریم. به خاطر همین هر جا که بری الان لیک‌ها و رودخونه‌ها همشون پر آب هستن. میگفتن بی‌اجابی باعث خوشحالی میشه که. به کنسرت آرش کمانگیر خوش آمدید. چطور بود؟ ساز بعدی شروع کنیم. خدایی اثر هنری و هیچ جای تو دنیا نمیشنم، فقط تو همین کانال آرش کمانگیر. بچه نیا که ما 2 دقیقه ساز زدیم و شلوغ شد اینجا. خب واسه امشب اقامتی که داریم یه خونه از Airbnb گرفتیم. خیلی بد قشنگ باشه، تو عکسه که خیلی خوشگل بود. ببینیم که تو چجوریه، ببینیم تو چه خبره. یه آشپزخونه کوچولو با مزه داره و کلی خوراکی. چای هم داره. ایول. بریم این که هم دستشوییه. چقدر بزرگه.
یکم مستر این داره و اینم تخت اتاق 2 نفرشونه. حیاط پشت، دستگاه گریل هم داره. اینجا بیافتی چیل کنی. این 3 تا میذاشتن اینا. نیم ساعت میتونیم چیز کنیم. بو نمیده؟ نه. گلاشون فقط خوشگله، بو نمیده. دستگاه باربیکیو هم که آماده است. این چیه؟ چیز فایر آره. گازی هم هست. دیگه هوا گرمه. داشته شب حالا خنک. اگه شب خنک شه خیلی حال میده. اینجا چیه؟ اینجا دونای پرنده رو ریختن. مثلا پرنده ها قشنگ خونه دارن اینجا. چقدرم زیاده. اما خصومه واسه ما غذا نذاشتن که واسه میگشت. این واقعا بو میده دیگه. خوب بود. مثلا چیز مینیاتور ایرانی انگار. نکن. فقط ما چون گراز نداره. چیز گاوه. چرا گاوه؟ یه لحظه فکر کنم خوکه. این چیه قضیه دستبندا؟ ببین یه بوی داره که این پشه موجواره. دوست ندارن بوشو دیگه. هر جا که میری که خیلی پشه داره اینا رو ببندی دیگه نمیزنن. خب ببین الان تو نیا کن مثلا میزنه به دستت. خب نه کلا بوش الان ببین خودت ببین. آره بوش بوی میاد دیگه. خب الان پاتو نمیزنه یعنی اینا رو پات بود. بابا نکش. آقا این داشت میکشتن خون منو میمیکه دیگه. بعد پشه رو کشت. منم گوشتم خوشمزه، پشه ها دوست دارن. این منطقه کلا انقدر فروشگاه‌های خفن داره که سیر نمیشی. قشنگ یه روز فقط میخواد اینجا رو کامل بگردی که انقدر باحاله. و خیلی هم میرن اینجا خونه میگیرن که اینجا رو میگردن و تورای مختلفو میرن. اینجا تورای مختلف هستش که با ماشین میتونی مثلا بری بالای این کوهایی که پشت سرم هستش با جیپ بگردی. یعنی که حالا 1000 مدل ماشینای مختلف داره و قشنگ من بکنم یه آخر هفته خوبی میتونی اینجا داشته باشی حداقل. حالا این وسط که هم صحبت می‌کنیم یادم جریمه شده. اوه شت بریم ماشین ما جریمه نشده باشه. بریم. آقا ما اومدیم اینجا از غروب خوشی لذت ببریم. من تصور داشتم که اینجا کلا آسمون نارنجی میشه ولی امروز هیچی نشد. همینی که هست. یه ذره با درون گرفتم تصویرات دیدین قشنگ بود ولی خب دوست داشتم اونجا آسمون کلا قرمز بشه که شانس مایه دیگه. میگم بعضی وقتا نشدش. خلاصه واسه میگم بعضی وقتا اینجوری زده حالم آدم میخوره. اشکال نداره.